مواد لازم: گوشت گوسفندی 550 گرم، ریواس 3 ساقه، پیاز بزرگ خرد شده 1 عدد، جعفری ساتوری شده 250 گرم، نعنای ساتوری شده 100 گرم، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه به میزان لازم، لیمو عمانی، آب لیمو و یا آبگوره طبق سلیقه. با سرخ کردن پیازا شروع میکنیم. روغن رو به قابلمه اضافه کنید و اجازه بدید گرم شه. پیازا رو اضافه کنید و بذارید تا تفت بخوره، تا مقداری طلایی بشه، نیمه طلایی در اصل. بعد از اینکه پیازهامون تقریبا نیمه طلایی شد، گوشتمون رو اضافه میکنیم. پودر زردچوبه رو اضافه کنید. پودر فلفل سیاه رو اضافه کنید به میزان دلخواه. اضافه کردن ادویه‌جات کاملا طبق سلیقه هستش، میزانش مخلوط کنید. دوستان من در این مرحله مقداری نمک به گوشت اضافه میکنم که به خورد گوشت بره و مزه‌دار بشه، ولی میدونم که خیلیا اضافه نمیکنن چون فکر میکنن که گوشتشون ممکنه دیرپز بشه. به هر حال طبق تجربه‌ای که از گوشتتون دارید، اگر فکر میکنید نمیپزه میتونید نمک رو در مرحله آخر اضافه کنید، ولی من اینجا اضافه میکنم. حسابی گوشت رو تفت بدین دوستان. بعد از اینکه گوشتا حسابی تفت خورد، حدود نیم لیتر آب به قابلمه اضافه کنید. ممکن از نیم لیتر آب مقداری بیشتر نیاز باشه اضافه کنید. این مقدار آب دوستان بستگی به زمان پخت گوشتتون هم داره. در قابلمه رو بذارید، اجازه بدید با حرارت بالا آب به جوش بیاد. دوستان وقتی که آب جوشید، حرارت رو پایین بیارید. با حرارت ملایم اجازه بدید که گوشتا نیم پز بشه. من از 3 تا ساقه ریواس استفاده میکنم. دقت بکنید که ریواس ها میتونه مزهشون بسیار ترش، شیرین و یا ملس باشه و طبق اون شما باید در واقع مزه خورشتتون رو کنترل کنید. اگر ریواستون شیرین یا ملسه میتونید لیمو ترش، آب لیمو تازه بریزین، آبگوره بریزین یا لیمو عمانی بندازین. اگر ریواساتون فوق العاده ترشه که ریواسای من خیلی ترشه، میتونید چیزی دیگه بهش اضافه نکنید. بعد از اینکه ریواسا رو شستین، مثل در واقع کرفس ما ریواسا رو خورد میکنیم، با این تفاوت که پوست روی ریواسا رو به صورت نازک میگیریم. این پوستی که دوستان میبینید به راحتی با دست گرفته میشه. بعد از اینکه پوست ریواسا رو گرفتیم، ریواسا رو مثل کرفس به قطعات نیم سانت الی 1 سانت میبریم. دوستان شما بلندتر 2 سانتی هم میتونید ببرید طبق سلیقتون. من تقریبا نیم سانتی مورد علاقم هستش و به همون شکل برش میدم. دوستان تابه رو روغن بریزید و بذارید گرم بشه، برای اینکه میخوایم در این مرحله سبزیامون رو سرخ کنیم. تمام سبزی ها رو میریزیم دوستان. جعفری ساتوری شده. دقت کنید سبزی رو کاملا ریز بکنید، هرچی ریزتر باشه خورشتتون بهتر و شکیلتر میشه و خوشمزه تر. نعنای ریز شده رو اضافه کنید. نعنای تازه استفاده بکنید و زمان پاک کردن نعنا ساقه های کلفتش رو پاک نکنید، سعی کنید فقط برگای نعنا رو پاک کنید. ریواس رو که خرد کردیم اضافه کنید و سبزیاتون رو سرخ بکنید. سرخ کردن سبزی ها سلیقه‌ای دوستان، بعضیا کم سرخ میکنن، بعضیا زیادتر سرخ میکنن. اگر دوست دارید رنگ خورشتتون تیره تر بشه، سبزیاتون رو بیشتر سرخ بکنید. این کاملا سلیقه‌ایه. من سبزیامو سرخ کردم و از رنگش راضیم. یه نکته خیلی مهم رو راجع به ریواس بگم، چون ریواس سریع له میشه. اگر دوست دارید که تیکه های ریواستون به صورت تیکه‌ای مثل خورشت کرفس داخل خورشتتون مشخص بشه،
اول نعنا جعفری رو سرخ کنید و بعد از اینکه سرخ شدنش کامل شد 2-3 دقیقه آخر ریواسا رو اضافه کنید و یه تفت بدید تا ریواسا به این شکل له نشه. ولی چون ریواسای من خیلی ترش هستش، من دوست داشتم که کاملا له بشه، قاطی سبزی بشه که مزهش به خورد خورش بره و تیکه‌ای نیاد توی دهن. این کاملا سلیقه‌ای هستش. گوشتمون کاملا نیم پز شده. توی این مرحله سبزی‌های سرخ شده‌مون رو اضافه میکنیم. خورش رو مخلوط کنید. با حرارت ملایم بذارید که خورش جا بیفته و گوشت کاملا پخته بشه. دوستان بعضیا به خورشت ریواس رب اضافه میکنن، اینم سلیقه‌ایه. اگر دوست داشتین رب اضافه کنید میتونید زمان سرخ کردن گوشت یه قاشق رب اضافه کنید، ولی من به شخصه اضافه نمیکنم، رنگش رو بدون رب بیشتر دوست دارم. اجازه بدید که گوشت ها کاملا پخته بشه و بعد میایم سراغ خورشت. دوستان خورشت ریواس کاملا جا افتاده و آماده هستش. من 4 تا لیمو عمانی بهش اضافه کردم. در آخر شما میتونید ترشی خورشتتون رو چک بکنید. اگر دوست داشتید آب لیموی تازه، اگه دوست داشتید آبقوره اضافه کنید، یا اگه خوب بود میتونید هیچی اضافه نکنید، نمکش هم چک بکنید و سرو بکنید. واقعا اگر به این روش درست بکنید انقدر خوشمزه هستش که دست کمی از قرمه سبزی و خورشت کرفس نداره.